برادران و کسا سلام علیکم. همه یک موضوع دارم. مرا چند ماه شید پرسیده سبدین انا جواب نمیدادم. من نمیدونم شما را چی بها میدادین اکا در موضوع رالیک میگفتن که اکاش بدید و درد بود چی بود نه یک بار گپ نمیزنی یک بار نمیپرسیش خبرش نمیگیری. مثلا من هیچ چیز را جواب نمیدادم خب میکردم برای نمی روزا که مقصد ایختش پرسین. سلام علیکم برادرو. خوبه برادران خوبه. مقصد خطایی کردیم جزام را گرفتیم با قانونی با برآمدیم. ما مردم تاجیکستان همه مقامات بخشش میپرسم. ما مزم نبود شروکی خوبم و دلشی هم اسپرید میکنم اسلام میکنم خطایی ما همه تا دوست میدارم کدام را خفه کرده باشم عذر میپرسم به هر میندارم من آدمایی که دستگیریم کردن و خصوصا همه اکرم و دیگه برادران پرزیدنت چی با مطرح نمی اومدم خبرگیری اکوش شنیدن که وقت مونند دیدن میگن که اینا ما خدمت میدونم و مدرم الله تعالی ما در همین بوره 24 ساعت خبرم بود خطا نمیکنیم. زنده باشه خدا نمتن گبان رمضان برای راست مزهش نبود ساس یک ساعت فویز شدک جزاش گرفت برآمد اینا الحمدلله همه قوی دویه کار برا سر میکنه. ان شاء الله رپوی نما انتظار باشه. زنده باشه.